28 مرداد 1332 یکی از مهمترین و جنجالی ترین روزهای تاریخ معاصر ایران است. روزی که مسیر تاریخ کشور تغییر کرد. اما چه اتفاقاتی در آن روز رخ داد و چرا این کودتا برای ایران تا امروز به یک موضوع پر از بحث و سوال تبدیل شده است؟ قبل از اینکه به جزئیات این روز بپردازیم، بیایید کمی عقب‌تر برگردیم. ایران اوایل دهه 30 در شرایط بحرانی به سر می‌برد. محمد مصدق یا دکتر مصدق، نخست وزیر وقت، به عنوان نماد مبارزه با فساد و استقلال کشور شناخته می‌شد. او تصمیم گرفت که صنعت نفت ایران را ملی کند و منابع نفتی را از دست شرکت‌های خارجی خارج کند. این اقدام او باعث شد تا او در دل مردم محبوب شود. اما در طرف مقابل انگلستان و ایالات متحده که منافع نفتی در ایران داشتند به شدت از این تصمیم نگران بودند. در همین زمان جنگ سرد بین بلوک شرق و غرب شدت گرفت و ایالات متحده به شدت نگران افزایش نفوذ شوروی در ایران بود. دولت مصدق همچنین با مخالفت‌های داخلی روبرو شد و حزب توده و گروه‌های مختلف خواهان افزایش نفوذ خود بودند. در این شرایط طرحی در ایالات متحده و بریتانیا ریخته شد. این طرح که به نام عملیات آژاکس شناخته می شود به منظور سرنگونی دولت مصدق و بازگرداندن شاه به قدرت بود. در 28 مرداد 1332 این طرح به اجرا درآمد. با کمک سازمان CIA و دستگاه اطلاعاتی بریتانیا کودتا آغاز شد. در این روز شاه با فشارهای خارجی و داخلی از ایران فرار کرد و نیروهای وفادار به او با حمایت نظامیان کودتاچی به خیابانها ریختند. مصدق دستگیر شد و قدرت دوباره به شاه بازگشت. کودتای 28 مرداد تنها یک روز نبود، بلکه نقطه آغاز یک تغییر عمیق در سیاست ایران و منطقه بود. پس از این کودتا روابط ایران با کشورهای غربی به ویژه ایالات متحده به شدت بهبود یافت. اما از طرفی مردم ایران احساس بی‌اعتمادی عمیقی نسبت به غرب پیدا کردند. در پایان شاید این سوال همچنان در ذهن باقی بماند که آیا کودتای 28 مرداد برای ایران و مردم آن کشور مفید بود یا اینکه تنها منافع گروه‌های خاصی را تأمین کرد؟ تا امروز بحث‌های زیادی در مورد پیامدهای کودتای 28 مرداد و تأثیر آن بر تاریخ معاصر ایران وجود دارد. نظرات مختلفی درباره اینکه آیا این کودتا برای منافع ملی ایران خوب بود یا خیر وجود دارد. اما چیزی که واضح است این است که کودتای 28 مرداد یکی از مهمترین نقاط عطف تاریخ ایران بود که هنوز هم اثرات آن در سیاست کشور مشهود است. نظر شما در مورد کودتای 28 مرداد چیست؟ آیا فکر می‌کنید این اقدام به نفع ایران بود؟ نظرات خود را با ما در میان بگذارید.